رادیو همراه، بفرمایید. سلام، وقتتون بخیر آقای دکتر. سلام، بفرمایید. آقای دکتر، من 32 سالمه و چند سالیه که امریکا هستم. میخواستم در مورد خوابای عجیبی که چند میبینم. ساله؟ تقریبا 5 سال، 4 سال خورده ای. اوکی، به من بفرمایید چی خوندی، چه میکنی؟ من حقوق خوندم و اومدم امریکا، ادامه دادم تو همون رشته خودم و الانم مشغول به کار هستم. به من بفرمایید که چند تا خواهر برادر داری، چندمی هستی؟ من دو تا خواهر، یه خواهر کوچکتر از خودم دارم با 3 سال اختلاف و یه برادر که 4 سال و نیم اختلاف داره با من. برام این فرزند اولی در 3 تا، درسته؟ بله. اوکی، پس وقت از ازدواج کردید یا نکردید؟ نه، ازدواج نکردم. اوکی، به من بفرمایید موضوع خوابا چیه؟ آیده تو، من خوابام از بچگی بود و موقعی که ایران بودم خوابام خیلی عجیب بود. یعنی یه وقتی خواب می دیدم که بزرگان مملکت رو داشتم سیف می کردم، اینجوری کمکشون می کردم، یا اکثر وقتا داشتم کمک می کردم به دیگران. مثلا معلوم تو مشکل بودم، من داشتم کمکشون می کردم و کم کم خوابام تغییر کرد و به اینجا رسید که خودم رو تو سیاره های دیگه می دیدم و با آدمایی که حالا همون آدمای فضایی که تو فیلم ها هستن، با اونا یه جورای ارتباط برقرار میکردم. می اومدم و با من صحبت میکردم، منو به سیارهشون میبردن و یه وقتایی هم خوابم انقدر عجیبه که یعنی تو واقعیت واقعا فکر نمی کنم قابل قبول باشه. و اما خب این نمیدونم، مثلا این چی؟ گفتن خب جانم بفرمایید، مثلا چی چیزی که در واقعیت رو بینیم اصلا فکر کنیم اصلا من سوار سیاره چی شو میکنن، چی میگم ماشین های سفینه شو میکنن، میبرن یه سیاره دیگه، میدونین چی میگم؟ خب بعد این اونجا چه؟ یه آخه چیزی که چرا تعجب میکنید؟ چرا شما تعجب میکنید که خوابتون یه چیزی است که مثل بقیه آدم ها نیست؟ همه آدم ها از این خوابای عجیب و غریب رو میبینن. اما اولا ما آیا در تو شبان مشکل صبر من شما در ش... مسئله من اینه که این خوابای من تقریبا میتونم من هفته 5 شب در توی هفته خوابای عجیب غریب میبینم و منو خیلی اذیت میکنه. یعنی من وقتی صبح بیدار میشم خستم انقدر. خب معلومه ازم، صبر کنید، صبر کنید. بفرمایید. من و شما وقتی که میخوابیم ابتدا نیم دقیقه تا 7 دقیقه طول میکشه بخوابیم، بعدش امواج مغزیمون آلفا هست و بنابراین ما در یه حالت خواب سبک که حدود 15-20 دقیقه است. بعد از 20 دقیقه 25 دقیقه خواب سنگین میاد که امواج مغزی بین دلتا و تیتا است، یعنی بین 1/2 سیکل در ثانیه تا 4 یا 7. بعدش حدود نیم ساعت که 20 دقیقه بعدش دو مرتبه خواب ما سبک میشه. بعد از این خواب سبک 5 دقیقه خواب میبینیم. حالا اگر یه کسی اون خواب سنگین رو نداشته باشه، خوابش یادش مونه، چون ما 90 دقیقه 90 دقیقه خواب میبینیم. بار اول 5 دقیقه است، آخرش 25 دقیقه است. بعدم تقریبا 90%، 85%، 90% خوابا بد و منفی هست و خوابا ترکیبای عجیب و غریبی از موضوعهای الان، یعنی ابزار الان، ای بسا با حوادث 15 سال قبل یا 22 سال قبلشون. و بنابراین هر کسی اگر صبح پاشه خواباش رو یادش باشه و بیان کنه، همه عجیب و غریب. علت که شما خوابتون یادتون میمونه اینه که خوابتون سبک عزیز. شما یه خواب سبک دارید، یعنی اون خواب سنگین رو ندارید. بنابراین دو تا اتفاق میفته. یک، خوابتون صبح یادتونه، چون ای بسا درصد بالایی از مردم، من خودم شاید 3 ماه بگذره یه دونه خوابم یادم نیست، چون خوابم عمیق و سنگین یادم نیست، ولی هر شب من میدونم خواب میبینم. بنابراین اول اینکه ای خوابتون شما خواب سنگین نداشته باشید، خوابا یادتون میمونه، برای که اونی که پاک میکنه خواب رو. دومی که صبح که پا میشید کمیت خوابتون ممکنه درست باشه، کیفیتش خوب نیست، خسته اید. علت چمین است که سلولایی که باید ترمیم میشدن، حتی بعضیشون تازه تولید میشدن، اون اتفاق براتون نمیافته. برای این مسئله کاملا شناخته شده است. شما یه خواب سبکی دارید که سبب میشه هم صبح خسته باشید بعد از خوابیدن، حتی اگر 7 ساعت 8 ساعت خوابیدید، و هم خواباتون یادتون باشه که معمولا چون یه مقدار فعالیت ذهنه، مثل یه فعالیت روزانه که من و شما اینجا میریم اونجا میریم،
فعالیت ذهنه و بعدم بار بیشترش بد و منفی یا غیر عادی و عجیب و غریب تاثیر بد و منفی هم تو زندگی اون میگذاره. یعنی آنچه که شما میگید ای بسا شامل حال 30-40% مردم با توجه به شرایط زندگیشون عزیز. خب بعد آقای دکتر ببینید یه چیز دیگه ای هم که هستش اینه که وقتی من میخوابم مثلا یه وقتی هستش که مثلا خوابو دیدم فکر کنید من ایرانم با خانوادم هستم بهم صحبت میکنیم یه اتفاق خیلی بد افتاده، یعنی اکثر خواب همونطوری که شما فرمودین که اکثر آدم ها اکثر خوابشون منفیه، برای منم هم دقیقا همینطوره، خوابای بده میبینم اتفاق بد افتاده با فکر کنیم با صدای جیغ خودم از خواب بیدار میشم و وقتی بیدار شدم خب فکر کنیم مثلا یه آب میخورم دوباره میخوابم ادامه یه خوابو میبینم. خب معلومه چی میگن اصلا خیلی ها این کارو میتونن بکنن عزیز، خیلی ها حتی میخوابن که دنباله خوابشون رو ببینم. عزیزم شما بذارید من به شما یه چیزی بگم، برای شما تعجب آور اینو اگر شما برنامه من راجع به خواب برید روی یوتیوب ببینید تمام چیزایی که گفتید هست، یعنی آدما حتی میتونن خوابشون رو دنبالش رو ببینن، بعضی اصلا سریال میبینن، بعضی حتی تا ای بسا 10 دفعه به صورتهای دیگه تکرار میشه، برای که چیز عجیب و غریب نیست عزیز. خواب دیدن یک فعالیت مغزه، یک قسمت هایی از مغز وقتی من شما میخوابیم خاموش میشه، فعالیتش کم میشه، تقریبا نزدیک به هیچه، و یک قسمت هایی را میفته فعال میشه و حرکت میکنه. این قسمت هایی که فعال میشه با توجه به ویژگی روانی و شخصیتی ما یه ترکیبایی از خوابها و رویاهای ما رو به وجود میاره که از اونا میشه تعبیر و تفسیری هم براش میشه داشت که برمیگرده به ویژگی روانی و حال من. و این چیزهایی که شما میگید بسیار عادی و معمولی است، یعنی این شامل حال همه میشه، این چیزی نیست که اختصاص به شما داره. شما اگه با 10 نفر دیگه هم صحبت کنید که کسانی هستن که خواب سبکی دارن و خوابشون یادشون میمونه، میبینید چقدر شبیه و مانند همه. حتی میدونید خوابها رو مثلا 10,000 تا خواب رو که با یه دقتی تنظیم شده به دستگاه کامپیوتر دارن که از توش بتونن نتیجه بگیرن، متوجه شدن هر 5 تا تئوری از زمان چه فروید گرفته چه یونگ گرفته چه بقیه گشتالت و اینا، همه تئوری ها خوشبختانه نشون میده یه قسمتی از واقعیت رو دارن توضیح میدن. ولی امروز میدونیم چه خبر عزیز، شما روز تو ادارتون هستی، شما دارید کار میکنید، شب که میدید مثلا از ساعت 5 تا 8 هیچ کس نیست، 8 شب مامورین نظافت میان اونها یه کارهای دیگه میکنن، آفیس شما رو تمیز میکنن برای فردا. خوابم هم همینه، من شما وقتی میخوابیم یه قسمت های از مغز کار میکنه، این 85 تا 100 میلیارد سلول مغزی و 1.5 تریلیون کانکشن مغزی یه جوری کار میکنن. من شما که میخوابیم حتی 1 ساعت اول، 2 ساعت بعد، 4 ساعت بعد قسمت های مختلف مغز شروع میکنن به کار کردن، یه قسمت های بیشتر فعال میشن میان و میرن. خوابم که هر 1 ساعت و نیم به 1 ساعت و نیم در حقیقت اتفاق میفته. بنابراین اینا حالات روانی من و شماست، ازش هم خیلی چیزا میشه فهمید، ولی تا به حال آنچه که شما اشاره کردید هیچ چیز عجیب و غریبی نیست، فقط نشون میده یه دختر تخیلی هستید از یه طرف، از جانب دیگه یه مقدار از اوضاع و شرایط ناراضی هستید برای که میل به پرواز یا رفتن توی فرض کنید جاه ستارگان و نمیدونم سفرهای فضینه فضایی و اینا، همه نشون دهنده یه تمایلی برای گریز از شرایط و موقعیتی است که همکنون درش هستید. خیلی از آدم ها اصلا پرواز میکنن تو هوا دارن میرن، بال میزنن مثل پرنده دارن میرن. خیلی هم طور که شما گفتید سواره. آقای دکتر دیگه من نمیم، مثلا یکی از خوابام خیلی جالبه، یعنی برای خودم وقتی بیدار شدم از خواب گفتم من چرا، فکر کنیم اون موقع آقای هاشمی زنده بودن و من خواب دیدم که آقای هاشمی دارن فرار میکنن و من بهشون تو خونه پناه میدم، میگم خیلی خوب آقای هاشمی حالا شما تشریف بیارین اینجا، فعلا با اصلا چیز عجیب و غریبی نیست، یعنی اینقدر عادیه که ببینید عزیز تم خوابایی شما مثلا فرض کنید شما میخواید 1 آدم مهمی باشید، 2 یه ویژگی روانی نجات دهنده دارید، 3 یه آدمی هستید که دلتون میخواد یک کارهای بسیار بزرگ و مهمی بکنید که دیگران نمیکنن، ولی مثلا تعجب از خوابتون نمیکنه. یعنی خواب به عجیب ترین شکل و فرم مختلف خودش اتفاق میفته عزیز، یعنی چیزای عجیب و غریب، ولی چون یه اصولی برای تعبیرش داریم میدونیم که چه خبره. مثلا فرض کنید خیلی ها که فراغون تو جامعه ایرانی میبینن پشت فرمون نشستن هر چی بخوان ترمز بگیرن ماشین نمیسته، مثلا وقتی عقب عقب داره میره هر چی پا رو روی ترمز فشار میدن ماشین باز هم جوری داره میره، یا سر پیچ میخوان بپیچن با وجودی که هیچ وقت از جاده خارج نمیشن نمیتونن راحت بپیچن، یا آدما احساس کنن توی اتاقی هستن پر از پرنده. ولی اینا رو میشناسیم حتی با
مفاهیم کلیش آشنا هستیم، نه تعبیر خواب به صورتی که در گذشته بوده. و خواب همش مربوط است به گذشته که همکنون ذهن ما رو مشغول کرده، و خواب آخر که بوده 20-25 دقیقه است مربوط به آینده است، برمیگرده به حوادث و اتفاقاتی که در زندگی ما خواهد افتاد. نه اینکه پیش بینی میکنه، بلکه فکر میکنه که این مهمونی اینجوری ممکنه بشه یا نتیجهش آنگونه. ولی اینکه چیز عجیب و غریبی از توش در میاد عادیه. چرا؟ برای مسائل روانی که اونجا شکل و فرم خودش رو نشون میده. یعنی خواب یه زبانی برای خودش داره. شما این دلتون میخواد بیشتر یه ذره متوجه بشید، اتفاقا کتابی هست به اسم The Forgotten Language، یعنی زبان از یاد رفته، مال فکر کنم اریک فروم هست. اتفاقا مقدمات و تجزیه و تحلیل های خوبی برای تعبیر خواب داره. البته کتاب خیلی قدیمیه، 70-80 ساله، ولی امروز اگر میخواید در این زمینه بیشتر بدونید برید سراغ دانشگاه استنفورد، برای که مرکز اصلی مطالعه بر روی رویا یا کابوس هر چیزی دانشگاه استنفورد. دانشگاه استنفورد دیپارتمنت روانشناسیش کارهای فوق العاده کردن، کتابهای مختلف، آرتیکلهای بسیار متفاوتی دارن، ولی آنچه که شما تا به حال بهش اشاره کردید عادی معمولی همه آدم هاست. پس خیالم جمع شده دکتر، فقط میدونم خیلی وقت ندارین، شاید کوتاه‌تر از 5 کمتر از 5 آو دو دقیقه. نه دو دقیقه دارم. اوکی، پس نمیدونم به سوالم بپرسم میپرسم، اولا اگر وقت بود جواب بدین، اگر نه که جلسه و من مزاحمتون میشم. میخواستم بپرسم دکتر، شما با اینکه کسی بخواد بچه رو به حضانت قبول کنه بدون اینکه ازدواج کنه موافق هستین؟ مثلا برای که ما حق داریم، ما مگر اینکه بچه فرزند خوانده باشه اونو میشه توضیح داد. خودمون قرار نیست فرزند بیاریم، چون خیلی ها میخوان خودشو بیارن، چون در مصور ما باید این تصمیم میگیریم برای یه بچه‌ای که پدر یا مادر ننش باشه، من باش راحت نیستم. ولی اگر شما میفرمایید یک، من ازدواج نمی کنم و یا نمیخوام ازدواج کنم یا نمیخوام بچه دار بشم، میخوام یه فرزند خوانده یا چند تا فرزند خوانده باشم، خدمت بسیار بزرگ و مهمی است. ولی باید مطمئن باشید که این تصمیم ها مثل آوردن فرزند تصمیمی است برای همه عمره، یعنی اینا چیزایی نیست که موقتی باشه و تنها در شرایط خاصی ما براش تصمیم بگیریم. این تصمیم ها باید یکی دو سه سالی روش کار بکنیم، یه مقدار دربارش بخونیم، بدونیم که خاطر اون آسوده باشه، بعداً با پشیمانی و پریشانی ما رو روبرو نمی‌کنه، برای که نکات فوق العاده مهمی توشه، از سلامت بچه گرفته از نظر روانی که بعداً مسائلی پیدا نکنه. اگر بچه یه ذره بزرگسال، آسیبایی که تو سن 2 سالگی 4 سالگی 6 سالگی دیده اگر هست، واقعاً چه هست، و بدونیم که داریم کجا میریم و چه کار میکنیم و هدفمون چه هست و چرا نمیخوایم ازدواج کنیم و چرا نمیخوایم خودمون بچه دار بشیم، که میخوایم چنین کاری بکنیم. ولی خود این کار به خودی خودش بزرگترین خدمت و محبتی است که یک انسان میتونه بکنه. حالا اگر خواستید وقت دیگه بیاید، علاوه بر خوابای عجیب و غریبتون، تصمیمای عجیب و غریبترتون رو هم ببینیم چی هست. بردار آدم وقتی حقوق به خونه دیگه بهتر از این نمیشه. برای خوشحال شد با تو صحبت کرد. مرسی از